سپاس خدای را که در برابر تاریکی ها روشنی، در برابر اندوه شادی و لبخند را آفریده. خوشحال هستیم که با کنسرت جشن عید در خدمت شما هستیم. بیاین که نگذاریم تنها سهم ما از روزگار اندوه، ناامیدی و بیماری باشه و قصه جنگ. در برنامه امشب کنسرت جشن عید مهمانان بسیار عزیز و گرامی، صداهای بهترین و چهره‌های ماندگار مهمان ما هستند. در آغاز از کسی دعوت میکنم که خواب طلایی دیده از شهر خورشید به اینجا رسیده. هنرمند مردمی و نامدار، شاعر و آهنگساز محبوب ما امیرجان صبوری. به افتخارش کف محکم. چشمی من خوابی سحر شد، غزل شد، قصه شد، ذوقی هنر شد. غزل شد، قصه شد، ذوقی هنر شد. مگر افسوس ای دنیا کی آخر اسیری جلوه‌ای زر شد، نظر شد. اسیری جلوه‌ای زر شد، نظر شد. خیلی بی وفا بود ولی سکه‌ای طلا بود، ولی مطلب آشنا بود، ولی ساده‌ای خدا بود، ولی آشنایی ما بود، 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 آشنایی ما بود. نگاری با دلی من آشنا شد، گهی عاشق گهی عاشق نما شد، گهی عاشق گهی عاشق نما شد. گهی درمان و گه دردی دوباره، گهی آتش گهی آبی بقا شد، گهی آتش گهی آبی بقا شد. خیلی بی وفا بود ولی سکه‌ای طلا بود، ولی
صبوری صاحب عزیز، آهنگا خیلی آرامش بخش و زیبا. عیدتان مبارک باشه. برای شما مبارک باشه. عید قربان به تمام وطندارا تبریک میگم به برکت قربانی هایی که طی همه سالها مردم دادن که انشالله تعالی به عید مردم یک نفس راحت بکشن. صبوری صاحب، هر چقدر که زمان بیشتر میگذره ماندگاری آهنگایتان بیشتر میشه. شما زمان همراهی میکنین یا زمان شما را همراهی میکنه؟ خب ما و زمان با هم دوست شدیم، هم یک جا حرکت میکنیم، گاهی او پیش گاهی من. یک سوال دیگه، صبوری صاحب، شما خب واضح است که به تعداد زیاد از هنرمندان خوب ما آهنگ هم دادین. تو کدام وقت شده باشه که یک آهنگ بر یکی از آوازخوان‌ها داده باشین، وقتی که خوانده باشه دوباره صدای خود را آن کرده باشه، خوش شما نامده باشه، صرف نظر کرده باشین این آهنگ بر شما نمیتونه؟ دیگه بسیار زیاد شده، چندین بار شده. داری شاید است. بسیار تشکر صبوری صاحب گرامی. خدا کنه که برنامه خوب باشه. ان تعالی باز هم عید برای هم تبریک میگیم. آهنگ دوم شما را با بیننده ها یک جا میبینیم. تشکر. خانه خراب آخه
دل ای غمین صبوری صاحب گرامی بسیار تشکر از اینکه آمدین به برنامه جشن عید. عید شما باز مبارک باشه. تشکر. تشکر، بسیار تشکر شما همچنان. دوستان تا لحظات دیگه برمیگردیم. جشن عید ادامه داره. وقفه کوتاهی داریم. دوباره خوش آمدید دوستان عزیز. باز هم نوبت میرسه به یک بانو در کنار هنرمندان خوب و عزیز دیگر ما، آوازخوان خوش صدا که پس از چند تست کرونا دانسته برسه به برنامه ما، بانو عالیه انصاری. به افتخارش کف محکم. مهر و محبت به خدا که دیگر شده الفاظ کلامت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که چشمان سیاه تو چی گویم سویم به هوس می نگری صدقه چشمت من عاشق چشمان سیاه تو چی گویم دوری ز ره و مهر و محبت به خدا که دیگر شده الفاظ کلامت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که دوری ز ره و مهر و محبت به خدا که دیگر شده الفاظ کلامت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که چشمان سیاه تو چی گویم سویم به هوس می نگری صدقه چشمت من عاشق چشمان سیاه تو چی گویم دوری ز ره و مهر و محبت به خدا که دیگر شده الفاظ کلامت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که نامدن و وعده خالی تو بی حد کردم به ستمهای تو طاقت به خدا که عالی جان بسیار خوش آمدین. عید شما مبارک باشه.
عید شما همچنان مبارک. عید از طرف خود با تمام هموطنهای عزیز خود تبریک میگم. امیدوارم که یک عید پر از سعادت با خوشی ها دور فامیل خود داشته باشن. از همه مهمتر آرزو میکنیم که یک سال سراسری در مملکت عزیز ما افغانستان بخیر بیاید. عید مبارک افغانستان. سلامت باشین. آریا جان، در جریان کرونا، روزگار کرونایی چقدر سفر داشتین؟ البته این دومی سفرم است. خب دومی سفر است. ات کدام وقت شده باشن نابلدی کرده باشین بدون تست کرونا رفته باشین میدان؟ امینجا که می آمدم شدم اینطور. واسه چی اتفاق افتید؟ خب البته باید از پیسه گزافه می پرداختم تا ای که می تونستم سفر خود ادامه بدم. چطور یادتان رفت تست کرونا؟ نه البته هر مملکت فکر کنم که تست مختلف میخواین. یک من ارزانش کرده بودم. تاشکند میخواست که من باید از بسیار پول زیاد بدم. خب به هر حال از اتفاقات کرونایی بسیار زیاد میفته. یک تعداد دوستا تست کرونا رو فراموش میکنن، بسیار برشان جنجال میشه، مخصوصا کسایی که در این روزا سفر میکنن. ولی خب با وجود امی هم که کرونا چقدر همگیر شده و چقدر جنجال برانگیز شده، با آن هم مردم قدر توجه ندارن به کرونا و گپا. به هر حال منتظر هستیم که یک آهنگ دیگه هم بر ما اجرا کنی. انشالله حتما. و قسمی که شما گفتین کرونا رو جدی بگیرین و سیف باشین. آلیا جان گفت اینا رو جدی میگیرن دوستا. دقیق. البته یعنی حرفای من قدر تاثیر کننده است. امید دارم. خب آهنگ بعدی شما رو میشنویم با افتخار آلیا جان انصاری. سپاس. آلیا جان بسیار تشکر. سلامت باشین. امیدوار هستم که دیگه در سفرهای بعدی تست کرونا
متوجه باشین قیمت باشد تستا. دقیقاً تشکر بسیار زیاد، زنده آهنگا باشین. خیلی تشکر. زیبا بود. تشکر از شما دوستان، تشکر که با ما همراه هستین. برنامه جشن عید است، کنسرت عیدی ما است. تا لحظات دیگه برمیگردیم، همراهیمان کنین. دوباره خوش آمدین به کنسرت جشن عید. آرزو میکنم که خوب و خوش و سلامت و سر حال باشین. حال هم مهمان ما در برنامه امشب کسی است که یک عمر از آهنگهاش، ترانه‌هاش و کلامش خاطره داریم. صدای گیرا و دوست داشتنی، هنرمند خوب و محبوب ما، وحید صابری. Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno Kim sipsayor bolade, yogene borqilade. Kim sipsayor bolade, yogene borqilade. Kuliga berman gozor, uziga sorqilade. Kuliga berman gozor, uziga sorqilade. Uz begim qizlarga tasanno, tasanno. Yarashar nozi bo tamanno, tamanno. Uz begim qizlarga tasanno, tasanno. yarashar nozi bo tamanno tamanno Çindanam güzeluler, ampari hurlarular. Çindanam güzeluler, ampari hurlarular. Un savol biring bita, sozate pekularular. Un savol biring bita, sozate pekularular. Uz begim kızlarga tasanno, tasanno. Yarashar nozi bo tamanno, tamanno. Uz begim kızlarga tasanno, tasanno. yarashar nozi bo tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno tasanno tasanno tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno Uz begim kızlarga tasanno tasanno yarashar nozi bo tamanno tamanno صابری صاحب عزیز، سلام و عید شما مبارک. بسیار خوش آمدین به برنامه جشن عید. خوشحال هستیم که پس از یک مدت طولانی باز هم با ما هستین در برنامه. سلام دوباره مصطفی جان نازنین، امیدوارم سلامت باشین و از طریق برنامه شما و از طریق شما برای تمام ملت افغانستان عید سعید اعدا را تبریک میگم. امیدوارم موردی از جنگ و جدل و خونریزی و بم کفانی و گپا باشه، در از گزند روزگار باشین. مردم نازنین ما امیدوارم مگید مملو از صفا و صمیمیت و خوشی ها داشته باشه. تبریک باشه برای کلتان. صابری صاحب عزیز، در این مدت شما مصروف چی کارا هستین؟ مصروف آهنگسازی هستین؟ تقریبا در خانه از گیر کرونا گرفتیم و در ضمن بله یا مصروف بعض آهنگا و بعض کلیپ ها هست. و من خبر شدم که می هوای گرم بسیار خوش شما میاد. بسیار زیاد امیال خوبی خیلی. صابری صاحب عزیز بسیار تشکر. منتظر هستیم که یک آهنگ زیبای دیگه هم از صدای گیره شما بشنویم. چرا نه؟ مصطفی جان حتما اجرا میکنه، من تا خدا کنه یک گرمی بشینه اگه ذوف میکنه. با افتخار صابری صاحب عزیز، کف محکم. تشکر.
خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد تنق میکلی با چمن کشه زدی وینو با قفص کشه تنق میکلی با چمن کشه زدی وینو با قفص کشه خوار بلبلان اندی ولی دسا یادمون ایشون خوار بلبلان اندی ولی دسا یادمون ایشون خوار بلبلان اندی ولی دسا یادمون ایشون دسا یادمون ایشون ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد تمام عمر وصال خو آخر شواندون تمام شد ترسینا چه می دل برد اجران تیغونه تیر شد ترسینا چه می دل برد اجران تیغونه تیر شد ترسینا چه می دل برد اجران تیغونه تیر شد اجران تیغونه تیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ده خزان بدون رغلل ده چمن گلون زیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ای بلبل آیت سنگه ده بهار وقتون تیر شد ده خزان بدون رغلل ده
ده چمن گلو نزیر شد. تشکر میکنم از صابری صاحب عزیز، با ما هستن، یک جای دیگه هم دارن. وقت کوتاهی داریم، دوباره خدمت شما برمیگردیم. کنسرت جشن عید فراموش نکنین. دوباره خوش آمدین دوستان عزیز. کنسرت جشن عید است و حال هم نوبت میرسه به بانویی که صدایش ما و شما را پل میزنه به یک خانواده هنرمند، کسی که به این روزها تازه به موسیقی پاپ هم رو آورده، در کنار از که بسیار زیبا کلاسیک و غزل میخوانه. به افتخار بانو فرشته سما. عیدت مبارک باشه دلبر جان، پر از سعادت باشه دلبر جان. عیدت مبارک باشه دلبر جان، مهر و محبت باشه دلبر جان. به خانه خانه های کابل جان، خیر و برکت باشه دلبر جان، خیر و برکت باشه دلبر جان. خاله جان شیرنی بده، کاکا جانی دی بده، کاکا جانی دی بده. برای ما جوانان دعای نیکی بده، دعای نیکی بده. عیدت مبارک باشه دلبر جان، پر از سعادت باشه دلبر جان. عیدت مبارک باشه دلبر جان، مهر و محبت باشه دلبر جان. به خانه خانه های کابل جان، خیر و برکت باشه دلبر جان، خیر و برکت باشه دلبر جان. بیا که عیدی کنیم، زکی ندوری کنیم، زکی ندوری کنیم. اگر تو قهری زمان، بیا که آشتی کنیم، بیا که آشتی کنیم. عیدت مبارک باشه دلبر جان، پر از سعادت باشه دلبر جان. عیدت مبارک باشه دلبر جان، مهر و محبت باشه دلبر جان. به خانه خانه های کابل جان، خیر و برکت باشه دلبر جان، خیر و برکت باشه دلبر جان. عیدت مبارک هموطن. خانم سمای عزیز بسیار خوش آمدین. ماشاءالله آرایش مقبول، لباس ها مقبول، زنده آهنگا زیبا. عید شما مبارک باد. قربانتان، تشکر. همه تو که گفتم عیدت مبارک باشه دلبر جان، پر از سعادت باشه دلبر جان. به شک امیدوار هستیم که کرونا هم نباشه دلبر جان. انشالله انشالله. خب خانم سمای عزیز، چی شد که کم کم از موسیقی غزل خواستین کم کم به پاپ هم یک کمک روی بیارین؟ مصطفی جان عزیز، من خو دل سپرده به غزل هستم، اما چون در یک اجتماع هر قسم موسیقی ضرورت است،
هر نوع موسیقی و ایران به خاطر علاقمندای عزیز خود که توقع داشتن یک چند آهنگ مستم از ما بشنون دیگه صدایشون در زمین ننداختم، یک چند آهنگ شاد و مست که نیاز است برشون خواندم. اردوش مقبول میخوانن، اردوش زیباست. قربانت. ده هر دو سبک خیلی زیبا میخوانن. و یک سوال دیگه ای که آرایش کردن برای خانم بسیار سخت است یا اجرای آهنگ سر استیج؟ ولا آهنگ خواندن، اجرای آهنگ بسیار سخت است. اجرای آهنگ واضحه است که سخت است. شما با هوا کار میکنین، با قلب، با احساس، با سر. دیگه این چیزا خب یا خب میشه دیگه. بدون آرایش کدام دفعه رفتین سر استیج؟ چطور نرفتیم؟ سر مشوشتیم، سرتر رفتیم سر استیج به خاطر از اینکه دیگه وقت نمانده بود در کنسرت لندن. قربانتان. به افتخار خانم سمای عزیز یک قرصک محکم. قربانت. بسیار تشکر میکنم از شما. زنده باشید. سلامت باشین. تشکر. آهنگ بعدی خانم سمای عزیز با هم میبینیم. به شهری آمدم مهمان تو، چون که توی یار دلم قربان تو. شهری به شهری آمدم مهمان تو، چون که توی یار دلم قربان تو. شمسی من و مولای من، پنهانی من پیدای من، سلطانی بزمی عاشقان صد هم چو من حیران تو. شهری به شهری آمدم مهمان تو، چون که توی یار دلم قربان تو. سلطانی بزمی عاشقان صد هم چو من حیران تو. شهری به شهری آمدم مهمان تو، چون که توی یار دلم قربان تو. سلطانی بزمی عاشقان صد هم چو من قربان تو. شهری به شهری آمدم مهمان تو، چون که توی یار دلم قربان تو. شهری به شهری آمدم مهمان تو، چون که توی یار
خانم سما عزیز بسیار تشکر. هر دو آهنگ خیلی زیبا بود. بازم عید شما مبارک باشه. قربانتان تشکر. سلامت باشین. تشکر که آمدین به برنامه. لطفتان است. ممنون. مهربان دوستان هستین. تشکر. تا لحظات دیگه برمیگردیم. جشن ایده با ما فراموش نکنید. دوباره خوش آمدین. کنسرت جشن عید از طلوع تماشا میکنین. آرزو میکنیم تا این دم از برنامه و آهنگهای خاطر انگیز ما لذت برده باشین. کسی که حالم همونطور که تخلصش سرود است، سرودهایش هم زیبا و دلانگیز است. کسی که از راه دور آمده و باز هم به شما زیبا و دلنشین میخوانه. به افتخار صدای دوست داشتنی دلاغا سرود. بیا بگویم دو بیتی و ترانه، میده میده بخوانیم سرود عاشقانه. من از تو شعر گیرم، تو از من میرگیری، دو دل داده دو عاشق بمانیم جاودانه. بیا بگویم دو بیتی و ترانه، میده میده بخوانیم سرود عاشقانه. او لا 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 لا، او لا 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 لا. بمان کنارم، توی صبر و قرارم، بر رنج و غصه هایم حبیب و غم گسارم. قسم به عشق پاکم که بی تو سینه چاکم، با جز عشق تو هرگز بسر عشق ندارم. بیا بیا بگویم دو بیتی و ترانه، میده میده بخوانیم سرود عاشقانه. او لا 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 لا، او لا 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 لا. جبینی تو نازون و زمینی، والا خند و نباتی شیرین تر شیرینی. تو دوری دوری از من ولی چون سایه با من، به هر جایی که باشی به قلب من قرینی. بیا بیا بگویم دو بیتی و ترانه، میده میده بخوانیم سرود عاشقانه. من از تو شعر گیرم، تو از من میرگیری، دو دل داده دو عاشق بمانیم جاودانه. بیا بیا بگویم دو بیتی و ترانه، میده میده بخوانیم
سرود عاشقانه او لا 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 او لا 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 لا. آقای عزیز بسیار خوش آمدی و برنامه جشن عید خودت مبارک باشه. تشکر. من بر شما و بر تمام عزیزای خود و بر تمام هموطنان نازنینم در هر گوشه کناری که هستن عید سعید قربان برشان مبارک باد میگم. شاید این اولین عید باشه که در کنار خانواده نیستی. بله. و میخوایم بفهمیم که در کجا به سر میبری و در کجا مصروف سرودسازی هستی. یک تعداد هموطنان شاید بفهمند که تقریبا یک مدت زیاد میشه که کشور آلمان هستم. هدف ما است که آدرس خانه را کلش بگویی. آدرس پست لیسلان. دل آقای عزیز اولین بار است که در یک برنامه عیدی و هم در جشن عید و در این روزهای سخت و روزهای که متاسفانه یک اندازه مردم ما ناامید هستند در کنار ما از در برنامه جشن عید واقعا خوشحال هستیم که خود در برنامه با خود داریم. و از یک چیزی که من خبر شدم این است که خودت با هوای گرم بسیار ناسازگار هستی، یعنی از هوای سرد بسیار لذت میبری ولی در هوای گرم جگرخون میشی. امی راست است؟ یک چیز است عزیزیار صاحب عزیز، گرچه بچه وطن هستم، سالهای سال گذشتن دیم در وطن نازنین، یک کمی که از این ملکای دیگه که آمدیم باور کنین که اگر هیچ 39 38 یا 40 درجه در کشورهای ما باشه ما یک جای به جای نفس ما ببره، اما باز هم حوصله میکنیم ببینیم توکل به خداوند دیگه و غیر به خدا و خودت. همیشه ما شما میگیم هیچ جا به سایه کابل نمیرسه. سایه کابل هر چقدر که هوا گرم باشه با سایه‌اش بسیار سرد است، ولی به هر حال آرزو میکنیم که دلتان گرم باشه ولی هوا سرد باشه. به هر حال منتظر هستیم که یک آهنگ زیبا و قشنگ دیگه از دل آقای عزیز بشنویم. با افتخار شکل کف محکم.
تد تاریخ و وطن تد ننگال و وطن تد تاریخ و وطن تد ننگال و وطن اسکاد تل بیرق ده غد خور پتول جهان وطن تاوینم ودان وطن تاوینم ودان وطن هلوی افغانستان وطن تاوینم ودان وطن تاوینم ودان وطن اشیا بزرگ ایان وطن تاوینم ودان وطن تاوینم ودان وطن د جګړو وړو غرو وطن تډک د خزانو وطن خلو منارو سره یادېږي د افغان وطن خلو منارو سره یادېږي د افغان وطن تاوینم ودان وطن تاوینم ودان وطن تاوینم ودان وطن تاوینم ودان وطن دوباره خوش آمدین. کنسرت جشن عید است. تشکر میکنم از همراهی شما تا این دم. آرزو میکنم از ترانه‌های زیبای امشب لذت ببرین و امشب بر شما خاطره انگیز باشه. کسی که حال میاد روی صحنه صدایش و ترانه‌هایش صدای دلش هست. کسی که تانست با آهنگهایش جای به دلهای شما خوش کنه. او کسی نیست جز تواب آرش عزیز. خیلی خپوچو خیلی بیخبر خیلی بیخبر یار نازنی آمد سفر آمد سفر یار نازنین آمد سفر آمد سفر چای و چلمه بیاره دف و درمه بیاره با او غزل می سازو یالا قلم بیاره یالا قلم بیاره جهان از تو بهتره پیدا نمیشه دلبر وطن یار خانگی ما که میبینم غیر ما کسی از ما نمیشه دلبر وطن یار خانگی نازنین من ای ستاره سرزمین من آشنای من خوب شد آمدی غیر تو کسی گل نمی کنه در سرود من در صدای من خوب شد آمدی خیلی خپوچو خیلی بیخبر یار نازنین آمد سفر چای و چلمه بیاره دف و درمه بیاره با او غزل می
سازم یالا قلم بیاره یالا قلم بیاره شب آن طرف شب هر طرف شب یاد تو بدل نام تو بلم ای پری درنگ ای شکست دل ای همیشه یار ای گل غزل ای دل ادب نازنین من ای ستاره سرزمین من آشنای من خوب شد آمدی غیری تو کسی گل نمی کنن در سرود من در صدای من خوب شد آمدی خیلی خب و چوب خیلی بی خبر یار نازنین آمده سفر چای و چلمه بیارید دف و درمه بیارید با او غزل می سازم یالا قلم بیاره یالا قلم بیاره تاب جان عزیز بسیار خوش آمدی به کنسرت جشن عید. عیدکت مبارک. قربانت، سلامت باشی. تشکر از خودت. اول عید خودت مبارک و عید عزیزایی که در تالار تشریف دارن و از همه مهمتر عزیزانی که ما را از پرده تلویزیون طلوع میبینن. از عید و روزای عید و از روزگارای عید یادت مانده؟ چیزی به خاطر مانده از همون بازی های عیدی و روزایی که در کابل بودی؟ صادقانه بسیار گپاش به یادم مونده. مهمترین گپ میفهمی چی به یادم مونده؟ وقتی خانه خویش و قوم میرفتیم عیدی گرفتن بسیار جالب بود. تو هوش و گوش ما و چشم ما طرف جیباشون بود که چه وقت در جیب میکنه. اگه ناقم در جیب میکرد میگه تو پیسه میکشه. جالب چی بود که یگان دفعه که عیدی میگرفتیم باز از سر دوباره میامدیم که باز دوباره عیدی بده میشه فکرش نشده باشنه. آلو گپا نیست کسی عیدی نمیته. کلا این متوجه است که جیب یکی دیگر خالی کنن. به هر حال می کرونا رو چقدر جدی میگیری تواب جان؟ کرونا رو خودت سپری کردی؟ گرفته بود کرونا؟ ما نمیفهم، خودم نمیفهم، شاید گرفته باشه و پس متعلق کردیم. خب یعنی هنوز نگرفتید؟ خیر هنوز نگرفتم. سبکش گرفتید؟ شاید گرفته باشه. من برای کسایی که کردم دوست از رفیق است میگم که بیخی خاطرتان جمع باشه 2 واکسین زدیم. خب گرفتی واکسین؟ اردیشه. آرزو میکنیم که اوید از هموطنای عزیز ما که کرونا گرفتشان بخیر سپری شوه و اعتداد متاسفانه جانایشان از دست دادن، خصوصا موج سوم کرونا. جالبی است مصطفی جان عزیز، مسئله کرونایی شد که در اوایل هیچ کس این کرونا رو جدی نمیگیره، به خصوص وطن عزیز ما افغانستان. حالا که دیدین آمد نه 4 شاید به 5 به او خاطر بسیار مواظبتان باشن و جدی بگیرینش. هر چقدر که بگویی فایده نداره. به هر حال منتظر هستیم که آهنگ دیگه هم بر ما اجرا کنی. با افتخار تواب جان آرش. تشکر، سلامت باشی. تواب عزیز بسیار تشکر. چی آهنگای رو خواندی؟ آهنگای دلخواه ما هستی آهنگایت. قربانت، سلامت باشی، زنده باشی. تشکر مصطفی عزیز از خودت و از تلویزیون جهانی طلوع که از ما دعوت کردن تا باشه ما هنرمندا مو درد دلی که داریم از گلون خود برای برسانه و اونا را چند لحظه شاد بسازه. سلامت باشی. تشکر از حضور خودت. دوستان تا لحظات دیگه برمیگردیم. جشن عید، کنسرت جشن عید ادامه داره. خوش و خوشحال باشید. خوش آمدین به کنسرت جشن عید و باز هم نوبت میرسه به هنرمند محبوب و گرامی ما. حالا صدای آرامش بخش امیرجان صبوری را دوباره جاری می‌سازم.
سبزی گندم است و برگی امید و لحظه ای تبسم از من بزم و چراغ و ساغر و ستاره است و دنیا هم است و دعای مردم از من سبزی ننگاه یاری مرا از تو دل خوش ندارم راه تو جدا راه ما جدا از تو دل خوش ندارم شب سیاهی میرسد ره به دو راهی میرسد اگر تو را به حال تو وا نگذارم اگر بر روی دل خود پا نگذارم شب سیاهی میرسد ره به دو راهی میرسد اگر تو را به حال تو وا نگذارم اگر بر روی دل خود پا نگذارم ناشناس حق ناشناس دستی جفایی تو خلاص هرچی جفا کردی به ما آهنگی نو شد آنچی به باغ دل ما کاشتی درم شد وای حق ناشناس حق ناشناس دستی جفایی تو خلاص هرچی جفا کردی به ما آهنگی نو شد آنچی به باغ دل ما کاشتی درم شد باغ و بهار و فصل سبزی گندم است و برگی امید و لحظه ای تبسم از من بزم و چراغ و ساغر و ستاره است و دنیا هم است و دعای مردم از من سبزی ننگاه یاری مرا از تو دل خوش ندارم راه تو جدا راه ما جدا از تو دل خوش ندارم سبزی ننگاه یاری مرا از تو دل خوش ندارم راه تو جدا راه ما جدا از تو دل خوش ندارم تشکر میکنیم از همراهی شما تا این دم با کنسرت جشن عید و باز هم آهنگ زیبای به صدای گیرا و خوب آقای وحید صابری داریم. کف محکم به افتخارشان.
ابر سر پشت باز گریان آمد در صبح بهار میده باران آمد ابر سر پشت باز گریان آمد در صبح بهار میده باران آمد در دشت خدا خیال دیدم که زی دور در دشت خدا خیال دیدم که زی دور یارم سر اسب ناز خندان آمد یارم سر اسب ناز خندان آمده خدا بگویم خدا خدا بگویم خدا بگویم خدا خدا بگویم سراغ یاری گل من از کی بجویم سراغ یاری گل من از کی بجویم خدا بگویم یار جان تو را بجویم خدا بگویم یار جان تو را بجویم بیا که دردای دل من با تو بگویم بیا که دردای دل من با تو بگویم بیا که دردای دل من با تو بگویم آنجا که نگار است گذره نیست مرا میمیرم و از او خبری نیست مرا آنجا که نگار است گذره نیست مرا میمیرم و از او خبری نیست مرا آنجا که نگاه رفته حیات است و بهشت آنجا که نگاه رفته حیات است و بهشت اینجا که منم هم سفره نیست مرا اینجا که منم هم سفره نیست مرا خدا بگویم خدا خدا بگویم خدا بگویم خدا خدا بگویم سراغ یاری گل من از کی بجویم سراغ یاری گل من از کی بجویم خدا بگویم یار جان تو را بجویم خدا بگویم یار جان تو را بجویم بیا که دردای دل من با تو بگویم بیا که دردای دل من با تو بگویم بیا که دردای دل من با تو بگویم گل گشته و باشد سوی صحرا و چمن قربان دلش شوم که رنجید از من گل گشته و باشد سوی صحرا و چمن قربان دلش شوم که رنجید از من نز جانب و گناه از جانب من نز جانب و گناه از جانب من آنجا دل و کباب اینجا دل من آنجا دل و کباب اینجا دل من خدا بگویم خدا خدا بگویم خدا بگویم خدا خدا بگویم سراغ یاری گل من از کی بجویم سراغ یاری گل من از کی بجویم خدا بگویم یار جان تو را بجویم خدا بگویم یار جان تو را بجویم بیا که دردای دل من با تو بگویم بیا که دردای دل من با تو بگویم بیا که دردای دل من با تو بگویم
دوباره خوش آمدین به کنسرت جشن عید و نوبت میرسه به یک جوان خوش صدا و خوش سلیقه. همیشه در آهنگهایش از چشم و ابرو و مو قصه میکنه و میگه. به افتخار بکتاش جویا. چشمانت از غزل شده سرشار عشق من، آغاز شد ترانه دیدار عشق من، دیدار عشق من. ابرو مژه های تو بسیار دلبرم، ای مظهر تراوت گلزار عشق من، گلزار عشق من. از آسمان بخوان، تو رقص کن پرنده شو، از آسمان بخوان. من میزنم برای تو، من میزنم برای تو گیتار عشق من، آغاز شد ترانه دیدار عشق من، دیدار عشق من. چشمانت از غزل شدن، در شود با من بمان که زندگیم سبز در شود. روح مرا با وسوسه، روح مرا با وسوسه نسپار عشق من، آغاز شد ترانه دیدار عشق من، دیدار عشق من. چشمانت از غزل شده سرشار عشق من، آغاز شد ترانه دیدار عشق من، دیدار عشق من. چشمانت از غزل شده. عزیزان تشکر میکنم از همراهی شما تا این دم. پس از وقفه کوتاه دوباره خدمت شما برمیگردیم. تشکر از همراهی شما تا این دم و رسیدیم به آخرین اجرای امشب که از هنرمند مهربان خوش صدا تو خب کارکای خود میکنه، آهنگ میکشه و آهنگ میسازه و در تولید موسیقی تلاش میکنه. به افتخار فریدون نیازی کف محکم.
رسوا شدم آواره کن بکو دشت صحرا به صحرا شدم به تو تنها غمگین و رسوا شدم آواره کن بکو دشت صحرا به صحرا شدم مجنون منم مفتون منم در غم تو محزون منم از درد عشق تو جانم از شهر بکو هامون منم جانم توی آرم توی در دل تمنایم توی بیا جانا که این دل بیمار توست و هر جا منتظر یک لحظه دیدار توست به تو تنها غمگین و رسوا شدم آواره کن بکو دشت صحرا به صحرا شدم